أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صحبت را ادامه می دهیم. در این رابطه ذکر آمدن بودیل بن ورقاء خزاعی و دیگر فرستادگان قریش نزد رسول کریم صلی الله علیه و سلم نقل شده است. حضرت میرزا بشیر احمد جزئیات آن را چنین بیان کرده‌اند: حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از رسیدن به وادی حدیبیه در کنار چشمه‌ای اقامت گزیدند. هنگامی که صحابه در آنجا اردو زدند، بودیل بن ورقا رئیس نامدار قبیله خزاعه که در نزدیکی آنجا ساکن بود، همراه با چند تن از یارانش برای ملاقات با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و عرض کرد که بزرگان مکه برای جنگ در حال آماده باش هستند و هرگز به شما اجازه ورود به مکه را نخواهند داد. آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمودند: ما برای جنگ نیامده ایم، بلکه تنها به نیت عمره آمده ایم و افسوس که با وجود این که آتش جنگ مکه را به خاکستر تبدیل کرده است، اما این مردم باز هم دست بردار نیستند. من حتی حاضرم با آنان توافق کنم که جنگ علیه من را متوقف کنند و مرا در برابر دیگران آزاد بگذارند. اما اگر آنان این پیشنهاد مرا هم رد کنند و به هر حال آتش جنگ را شعله‌ور نگه دارند، پس سوگند به آن ذاتی که جانم در دست اوست، من نیز از این مبارزه عقب نشینی نخواهم کرد تا یا جانم در این راه فدا شود یا خداوند پیروزی را به من عطا کند. اما اگر در مقابله با آنها از بین بروم، داستانم تمام می شود، ولی چنانچه خداوند به من پیروزی عطا کند و دینی که آورده‌ام غلبه یابد. در آن صورت مردم مکه نباید در ایمان آوردن شک و تردید احساس کنند. سخنان صادقانه و دردمندانه آن حضرت تأثیر زیادی بر بودیل بن ورقا گذاشت و او از آن حضرت درخواست کرد که به او مهلتی بدهند تا به مکه برود و پیام آن حضرت را برساند و تلاش کند تا مصالحه ای ایجاد کند. آن حضرت اجازه دادند و بودیل با چند تن از افراد قبیله‌اش به سمت مکه حرکت کرد. وقتی بودیل بن ورقا به مکه رسید، قریش را جمع کرد و به آنان گفت: من از نزد این شخص یعنی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم می آیم و او در حضور من پیشنهادی مطرح کرده است. اگر اجازه دهید آن را برای شما بازگو می کنم. در این هنگام افراد تندرو و غیر مسئول قریش گفتند که حاضر نیستند هیچ سخنی از این شخص یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بشنوند. اما افراد خردمند و قابل اعتماد گفتند: بله، هر پیشنهادی که هست به ما بگو. پس بودیل پیشنهادی را که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بیان کرده بودند تکرار کرد. در این هنگام شخصی به نام عروه بن مسعود که رئیس بسیار بانفوذ قبیله سقیف بود و در آن زمان در مکه حضور داشت برخاست
و به شیوه قدیمی عربی خطاب به قریش گفت: ای مردم، آیا من جای پدر شما نیستم؟ آنان پاسخ دادند: بله هستی. سپس او پرسید: آیا شما مانند فرزندان من نیستید؟ آنان گفتند: بله، ما هم مانند فرزندان تو هستیم. عروه پرسید: آیا هیچ گونه بی اعتمادی نسبت به من دارید؟ قریش پاسخ داد: هرگز. او گفت: پس نظر من این است که این شخص، یعنی محمد صلی الله علیه و سلم، پیشنهاد خوبی به شما ارائه کرده است. شما باید این پیشنهاد را بپذیرید و به من اجازه دهید که از طرف شما نزد محمد صلی الله علیه و سلم بروم و گفتگوی بیشتری انجام دهم. قریش گفت: می توانید بروید و گفتگو کنید. عروه به حضور رسول الله صلی الله علیه و سلم رفت. در تفصیل آن آمده است که عروه نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد و گفت: ای محمد صلی الله علیه و سلم، من کعب ابن لؤی و عامر ابن لؤی را در کنار آبهای حدیبیه رها کردم. همراه آنها شترهای شیرده هستند. آنها احابیش را که قبایل متحد قریش بودند و در دامنه کوه حبشی حامی پیمان بسته بودند و به همین دلیل به آنان احابیش گفته می شود و پیروانشان را فراخوانده‌اند. او ادامه داد: آنها پوست پلنگ پوشیدند، یعنی این کافران برای جنگ آماده شده‌اند و سوگند خورده‌اند که بین شما و بیت الله راهی باز نگذارند مگر اینکه شما آنها را نابود کنید. سپس گفت: به راستی که برای شما و کسانی که با آنان می جنگید یکی از دو امر قطعی است. او به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم گفت: یا شما قوم خود را هلاک خواهید کرد و تا کنون شنیده نشده است که کسی قوم و خانواده خود را نابود کرده باشد، یا کسانی که با شما هستند شما را رسوا خواهند کرد. یعنی او سعی کرد با این سخن نیز بترساند که همراهان شما افرادی ترسو هستند. گفت: به خدا سوگند چهره‌های مختلفی که در اطراف شما می‌بینم. او به اصحاب بدگمانی کرد و گفت: چهره‌هایی که می‌بینم فقط فراری‌ها هستند. و در روایت دیگر آمده است: در میان آنان کسانی هستند که چهره‌هایشان را نمی‌شناسم و نه نسب و اخلاقشان را. من فکر می‌کنم که آنها فرار خواهند کرد و شما را تنها خواهند گذاشت. و در روایت دیگر آمده است که گویی می‌بینم اگر شما با قریش بجنگید اینها شما را به قریش تحویل خواهند داد. به این ترتیب او سعی کرد با ترساندن بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تأثیر بگذارد و گفت: اگر آنها شما را اسیر کنند چه چیزی از این سخت‌تر خواهد بود. پس حضرت ابوبکر رضی الله عنه که پشت سر رسول الله صلی الله علیه و سلم نشسته بود خشمگین شد و گفت: برو بت لات خود را ببوس، یعنی آن را پرستش کن و این حرفها را به ما نزن. آیا ما پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را رها خواهیم کرد؟ عروه پرسید: این کیست؟ پاسخ دادند: این ابوبکر است. عروه گفت: به خدا قسم اگر احسانی از تو بر گردن من نبود حتما جوابت را می دادم. در زمانی عروه مدیون احسان حضرت ابوبکر رضی الله عنه بود و درباره‌اش نوشته شده که عروه برای پرداخت دیه درخواست کمک کرد. او کسی را کشته بود و باید دیه‌اش را می پرداخت. وقتی درخواست کمک کرد یک نفر 2 شتر و دیگری 3 شتر کمک کرد، در حالی که حضرت ابوبکر رضی الله عنه با اهدای 10 شتر به او یاری رساند. این همان احسانی بود که حضرت ابوبکر در حق عروه کرده بود. سپس عروه با رسول الله صلی الله علیه و سلم به گفتگو پرداخت و هنگام صحبت دست به ریش مبارک ایشان میزد. حضرت مغیر ابن شعبه
با شمشیر در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم ایستاده بود و کلاه خود بر سر داشت. عروه برای گفتگو جلو آمد. سپس دستش را دراز کرد تا ریش مبارک پیامبر را لمس کند که حضرت مغیره با گوشه شمشیرش دست او را کنار زد و گفت: دستت را از ریش رسول الله صلی الله علیه و سلم دور نگه دار قبل از آن که شمشیر به تو برسد، زیرا شایسته هیچ مشرکی نیست که ریش ایشان را لمس کند. عروه سرش را بالا آورد و پرسید: این کیست؟ مردم گفتند: مغیر ابن شعبه. در روایتی آمده است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: این برادر زادت مغیر ابن شعبه است. عروه گفت: ای عهد شکن. مغیر ابن شعبه را عروه خطاب کرد و گفت: آیا من تلاش نکردم تا پیمان شکنی تو را اصلاح کنم؟ و این اشاره به داستانی از دوران جاهلیت دارد که مغیره همراه با گروهی رفته و آنان را به قتل رسانده و اموالشان را برده بود. سپس آمد و اسلام آورد. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: تا آنجا که به اسلام مربوط می شود من آن را می پذیرم، اما در مورد اموال من هیچ ارتباطی با آن ندارم. این روایت در بخاری آمده است. به هر حال احتمالاً مغیره نیز در این مسئله به عروه کمکی کرده بود. سپس عروه شروع کرد به دقت نگاه کردن به اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم. هرگاه رسول الله صلی الله علیه و سلم آب دهان می انداختند، اصحاب آن را روی دستانشان می گرفتند و سپس بر صورت و سینه‌شان می مالیدند. هرگاه پیامبر اکرم به اصحاب دستوری می دادند، آنان فوراً آن را اجرا می کردند. هنگامی که آن حضرت وضو می گرفتند، صحابه برای به دست آوردن آب وضوی آن حضرت هجوم می آوردند. آنها حتی اجازه نمی دادند مویی از آن حضرت به زمین بیفتد، بلکه آن را بر می داشتند. در حضور آن حضرت صلی الله علیه و سلم صدای خود را پایین می آوردند و از روی احترام و تعظیم مستقیم به آن حضرت نگاه نمی کردند و چشمهایشان را بالا نمی آوردند. وقتی عروه از گفتگو با رسول الله صلی الله علیه و سلم فارغ شد، آن حضرت همان سخنی را به او گفتند که به بدیل بن ورقا گفته بودند و برای مدتی پیشنهاد صلح را مطرح کردند. سپس عروه نزد قریش بازگشت و گفت: ای قوم من برای سفارت به دربار پادشاهان قیصر و کسری و نجاشی رفتم. به خدا سوگند هرگز پادشاهی را ندیدم که مانند محمد صلی الله علیه و سلم از سوی یارانش مورد اطاعت قرار گیرد. او آمده بود تا حضرت محمد صلی الله علیه و سلم را از کافران بترساند، اما وقتی این صحنه ها را دید تحت تاثیر قرار گرفت و رفت و همین را به کافران گفت. او گفت: به خدا سوگند من هیچ پادشاهی را ندیدم که یارانش چنان احترامی به او بگذارند که اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم به ایشان میگذارند. به خدا قسم هیچ پادشاهی مانند او نیست. وقتی آب دهان می اندازد یارانش آن را روی دستهایشان می گیرند و سپس بر صورت و سینه‌شان می مالند. وقتی دستوری می دهد برای اجرای آن شتاب می کنند. هنگامی که وضو می گیرد برای گرفتن آب وضویش هجوم می آورند و نمی گذارند مویی از او به زمین بیفتد، بلکه آن را حفظ می کنند. در حضورش یارانش با صدای آهسته سخن می گویند و از روی احترام مستقیم به وی نگاه نمی کنند. به هیچ کس بدون اجازه سخن نمی گوید. هنگامی که او یعنی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم اجازه می دهد صحابه صحبت می کنند و اگر اجازه ندهد همه ساکت می مانند. عروه گفت: وقتی پیشنهادی نیک به شما ارائه کرده است پس آن را بپذیرید. سپس افزود: به راستی که من قوم خود را هشدار دادم و شما باید بدانید که اگر قصد جنگ با او را داشته باشید
آنان نیز شمشیر علیه شما بکار خواهند برد و اگر شما رهبرشان حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم را متوقف کنید، من این قوم را دیدم که اصلا توجهی نخواهند کرد که چه بر سرشان می آید. به خدا سوگند من در میان آنان زنانی را دیدم که هرگز او را به ما تسلیم نخواهند کرد. ای قوم من، نظر خود را تغییر دهید و نزد او بروید و آنچه را که او پیش و روی شما میگذارد بپذیرید. یعنی پیشنهاد صلحی را که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم ارائه کرده یا سخنی که درباره عمره گفته است قبول کنید. او گفت من خیرخواه شما هستم و در عین حال می ترسم که شما در برابر کسی که برای زیارت بیت الله آمده است یاری نشوید. او حیوانات قربانی با خود آورده که ذبح خواهد کرد و سپس باز خواهد گشت. قریش در پاسخ گفتند ای ابو یافور، یعنی عروه را صدا زدند و گفتند این سخن را مگو، آیا کسی غیر از تو نیز چنین گفته است؟ برعکس ما او را امسال باز میگردانیم و سال آینده بیاید. عروه گفت شما با مصیبت سختی روبرو خواهید شد. سپس عروه و همراهانش به سوی طائف رهسپار شدند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز وقایع صلح حدیبیه را بیان کردند. ایشان در این باره می‌فرمایند هنگامی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای طواف خانه کعبه تشریف بردند، کفار مکه با خبر شدند از این امر. یکی از سران خود را به سوی ایشان فرستادند تا به ایشان بگوید که امسال برای طواف نیایند. آن سردار به نزد پیامبر رسید و شروع به گفتگو کرد. در حین صحبت او ریش مبارک پیامبر را لمس کرد تا از ایشان بخواهد این بار طواف نکنند و آن را به سال بعد موکول کنند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه می‌فرمایند که این دست زدن به ریش از روی بی‌ادبی نبود، بلکه در میان مردم آسیا رسم است که وقتی می‌خواهند کسی را متقاعد کنند به عنوان التماس ریش طرف مقابل را لمس می‌کنند یا ریش خود را لمس کرده و می‌گویند ببین من بزرگ و سردار قوم هستم، حرف مرا بپذیر. بنابراین آن سردار نیز از روی التماس ریش حضرت پیامبر را لمس کرد. با دیدن این صحنه یکی از صحابه پیش آمد و دست به قبضه شمشیرش برد و به آن سردار گفت دست ناپاکت را عقب بکش. سردار که آن صحابی را نشناخت گفت تو همان کسی هستی که من در فلان موقعیت به تو احسان کردم؟ با شنیدن این آن صحابی ساکت شد و عقب رفت. سردار دوباره به عنوان التماس دست به ریش حضرت پیامبر زد. صحابه میگویند که ما از این دست زدن سردار بسیار خشمگین بودیم، اما در آن لحظه کسی را نمیدیدیم که مدیون آن سردار نباشد. یعنی آن سردار کافر به بسیاری از مردم نیکی کرده بود و در آن زمان ما آرزو میکردیم کاش در میان ما کسی بود که مدیون این سردار نباشد. در این هنگام مردی از میان ما پیش آمد که از سر تا پا در زره و کلاه خود پوشیده بود و با شور و هیجان زیاد خطاب به سردار گفت دست ناپاکت را بکش. این حضرت ابوبکر بود که این سخن را گفت. سردار وقتی او را شناخت گفت آری من نمیتوانم به تو چیزی بگویم زیرا هیچ احسانی بر تو ندارم. سپس حلیس بن علقمه کنعانی که سردار احابیش بود، همانطور که گفتم احابیش قبایل هم پیمان قریش بودند و در دامنه کوهی به نام حبشی پیمان بسته بودند و به همین دلیل به آنان احابیش می گفتند. گفت اجازه دهید نزد پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بروم. قریش گفتند برو. هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از بلندی او را دیدند فرمودند این فلان شخص است که به قبیله‌ای تعلق دارد که به حیوانات قربانی احترام می‌گذارند و به صحابه فرمودند برای نشان دادن به او حیوانات قربانی را جلو بیاورید. پس آنها حیوانات را جلو آوردند. وقتی او در کنار دره آن حیوانات را دید که
گردنبندهایی به گردن داشتند و به دلیل طولانی بودن مدت ماندن این گردنبندها موهای گردنشان ریخته بود، آن جانوران مدام صدا می کردند. صحابه با گفتن تلبیه از آنها استقبال کردند و نیم ماه در آنجا اقامت داشتند. آنان عطر نزده بودند، یعنی صحابه هیچ عطری استفاده نکرده بودند و موهایشان نیز پریشان بود. وقتی او این را دید گفت سبحان الله، شایسته نیست که این مردم از ورود به بیت الله منع شوند. بلافاصله قلبش نرم شد. او گفت خداوند متعال اجازه نداده است که قبایل لخ، جذام، غنده و همیر حج کنند، اما فرزند عبدالمطلب را منع کنند. شایسته نیست که قریش آنها را از بیت الله باز دارند. به پروردگار کعبه قسم، قریش هلاک خواهند شد. بیشک این مردم برای انجام عمره آمدند. او این سخنان را در حمایت از مسلمانان گفت. پس از شنیدن این سخنان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند به خدا قسم ای برادر بنی کنانه، دقیقاً همین طور است. این پاسخی بود که ایشان به او دادند. او چنان تحت تاثیر قرار گرفت که به سوی قریش رفت و گفت من چیزی دیدم که به خاطر آن جلوگیری از مسلمانان جایز نیست. من حیواناتی را دیدم که به دلیل گردنبندهایی که بر گردن دارند موهایشان ریخته است و این گردنبندها مدت زیادی است که بر گردنشان آویخته شده است. موهای سر مردم پریشان شده است و همه اینها برای این است که بتوانند طواف بیت الله را انجام دهند. به خدا قسم ما با شما بر سر این موضوع پیمان نبسته بودیم. او به کافران گفت ما با شما بر سر این موضوع پیمان نبسته بودیم و نه با شما عهد کرده بودیم که شما هر کسی را که قصد برپا داشتن حرمت و تعظیم این بیت الله را دارد و می‌خواهد حق آن را ادا کند باز خواهید داشت و او می‌خواهد حیوانات قربانی را به جایگاه خود برساند. قسم به ذاتی که جانم در دست اوست، شما باید راه را برای آنان تا کعبه باز کنید، وگرنه من با مردمم شما را ترک خواهم کرد. او گفت به آنان اجازه دهید عمره انجام دهند. قریش گفت ای حلیس، ساکت باش تا ما شروط مورد نظرمان را بر آنان تحمیل کنیم. در روایتی دیگر آمده است که قریش گفت بنشین، تو اعرابی هستی و چیزی نمیدانی. آنچه از محمد صلی الله علیه و آله و سلم شنیده و دیده ای مکر و فریب است. نعوذ بالله. در این سفر ذکر اجازه تراشیدن سر در احرام برای حضرت کعب ابن عجره آمده است. جزئیات آن چنین روایت شده است که حضرت کعب ابن عجره میگوید ما در حدیبیه همراه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بودیم. ما در حالت احرام بودیم و مشرکان ما را محاصره کرده بودند. موهای من بلند بودند و شپش‌ها روی صورتم می افتادند. آن حضرت از کنار من گذشتند و فرمودند آیا شپش‌های سرت تو را اذیت می کنند؟ گفتم بله. فرمودند گمان نمی کردم که اذیت تو تا این حد زیاد شده باشد. به من دستور دادند که سرم را بتراشم و فرمودند می توانی سرت را از قبل بتراشی. خداوند متعال این آیه را نازل فرمودند. یعنی پس اگر کسی از شما بیمار باشد یا در سرش ناراحتی داشته باشد باید فدیه بدهد یا روزه بگیرد یا صدقه دهد یا قربانی کند. این کار در صورت ناراحتی میتواند انجام شود و سر میتواند تراشیده شود. در این میان ذکر شده است که قریش مغرض ابن حفص را به عنوان سفیر فرستادند. همانطور که قبلا ذکر شد افراد مختلف با اجازه قریش به عنوان سفیر نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می آمدند. به هر حال در میان آنان
ذکر مغرز ابن حفص نیز آمده است. او نیز از قریش خواست که اجازه دهند نزد محمد صلی الله علیه و آله و سلم برود. هنگامی که او آمد، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم با دیدن او فرمودند این شخص فریبکار است و در روایت دیگر لفظ فاجر نیز آمده است. وقتی او نزد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آمد، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم همان سخنانی را به او گفتند که به عروه و بدیل گفته بودند. سپس او نزد همراهانش بازگشت و آنچه را رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به او گفته بود به آنان خبر داد. همچنین ذکر شده است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در این مورد خراش بن امیه را به سوی قریش فرستادند، یعنی ایشان نیز سفیری از جانب خود فرستادند. محمد ابن اسحاق نوشته است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم خراش بن امیه را سوار بر شتر خود به سوی قریش فرستادند. نام این شتر ثعلب بود تا پیام را به قریشیان برساند که برای چه آمدند. اکرم ابن ابی جهل کوهان شتر را برید. اکرمه قصد کشتن نماینده را نیز داشت، اما اصحابیش مانع شدند و خراش را رها کردند. او نزد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بازگشت و آنچه بر او گذشته بود را به ایشان گزارش داد. به هر حال قریش همچنان به ایجاد ناامنی ادامه میدادند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همواره گذشت میکردند. در توضیح این موضوع حضرت میرزا بشیر احمد در جایی چنین نوشته است: قریش مکه به این اکتفا نکردند، بلکه در شور و هیجان خود کور شده و تصمیم گرفتند حال که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش چنین به مکه نزدیک و از مدینه دور شده اند به آنان حمله کنند و تا حد امکان به ایشان آسیب برسانند. برای این منظور گروهی متشکل از 40 تا 50 نفر را به سمت حدیبیه فرستادند و در پوشش مذاکراتی که در آن زمان بین طرفین جریان داشت به این افراد دستور دادند که اطراف اردوگاه اسلامی گشت زنند و در کمین باشند و هر فرصتی که پیدا کردند به مسلمانان آسیب برسانند. حتی برخی روایت حاکی از آن است که تعداد این افراد 80 نفر بود و در این موقعیت قریش توطئه قتل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نیز چیده بودند. اما به هر حال به لطف خداوند مسلمانان در جای خود هوشیار بودند. در نتیجه راز این توطئه قریش فاش شد و همه این افراد دستگیر شدند. مسلمانان از این اقدام اهل مکه که در ماه‌های حرام و در منطقه حرم انجام شده بود بسیار خشمگین بودند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنان را بخشیدند و اجازه ندادند مانعی در تلاش برای مصالحه ایجاد شود. سپس واقعی که بسیار مشهور است ذکر می شود و آن اینه که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عثمان رضی الله عنه را نیز به عنوان سفیر فرستادند. علامه بیهقی از عروه روایت کرده است که سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عمر بن خطاب را فراخواندند تا ایشان را به سوی قریش بفرستند. حضرت عمر عرض کرد: یا رسول الله، قریش از دشمنی من با آنان آگاه هستند. از این رو برای جانم بیمناکم و در میان بنی عدی کسی نیست که از من محافظت کند. و افزودند: یا رسول الله، اگر شما میخواهید من میروم. اما رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چیزی نفرمودند. پس حضرت عمر گفتند: یا رسول الله، من شخصی را به شما معرفی میکنم که در مکه از من عزیزتر است و خاندان بزرگتری دارد که از او محافظت خواهند کرد و پیام شما را آنگونه که میخواهید خواهد رساند و آن شخص حضرت عثمان بن عفان است. حضرت عمر رضی الله عنه این سخن را نه از ترس جان خود بلکه با هدف جلوگیری از فتنه گفتند. حضرت عمر رضی الله عنه فرمودند: من میروم، اما مرا خواهند کشت و هدف رساندن پیام محقق نخواهد شد و فتنه‌ای برپا خواهد شد. پس بهتر است که من نروم و حضرت عثمان بروند. به هر حال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عثمان را فراخواندند و فرمودند: شما نزد قریش بروید و به آنان خبر دهید که ما برای جنگ نیامده ایم بلکه برای انجام عمره آمده ایم. جزئیات این واقعه را حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در کتاب سیرت خاتم النبیین چنین نگاشتند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم
به حضرت عثمان فرمودند که به مکه بروند و قریش را از نیات صلح‌آمیز مسلمانان و قصد انجام عمره آگاه سازند. همچنین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نامه‌ای خطاب به بزرگان قریش نوشتند و به دست حضرت عثمان سپردند. در این نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هدف از آمدن خود را بیان کردند و به قریش اطمینان دادند که قصد ما تنها انجام یک عبادت است و ما پس از انجام عمره به صورت مسالمت آمیز باز خواهیم گشت. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم همچنین به حضرت عثمان رضی الله عنه فرمودند که سعی کنند با مسلمانان ضعیف در مکه نیز دیدار کنند و به آنان روحیه بدهند و بگویند که کمی صبر پیشه کنند، زیرا خداوند به زودی در پیروزی را خواهد گشود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به این امر یقین کامل داشتند. حضرت عثمان رضی الله عنه با این پیام به مکه رفتند و پس از دیدار با ابو سفیان که در آن زمان رئیس اعظم مکه و از خویشاوندان نزدیک حضرت عثمان رضی الله عنه بود، در یک مجمع عمومی اهل مکه حاضر شدند. در این مجلس حضرت عثمان رضی الله عنه نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را ارائه کردند که رؤسای مختلف قریش آن را به صورت فردی نیز مطالعه کردند. با این حال همه بر این اصرار خود پافشاری کردند که به هر حال مسلمانان امسال نمیتوانند وارد مکه شوند. حضرت عثمان رضی الله عنه با اصرار زیاد از قریش خواستند که اجازه دهند، اما قریش گفتند اگر شما اینقدر مشتاق هستید ما به شما شخصاً اجازه طواف خانه خدا را می دهیم. به حضرت عثمان پیشنهاد دادند که شما طواف کنید، اما بیش از این امکان پذیر نیست. حضرت عثمان رضی الله عنه فرمودند چگونه ممکن است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در خارج مکه متوقف شوند و من طواف کنم؟ اما قریش به هیچ وجه قبول نکردند و سرانجام حضرت عثمان رضی الله عنه ناامیدانه آماده بازگشت شدند. در این هنگام افراد شرور مکه این فکر شیطانی را به ذهن خود راه دادند که احتمالاً با این تصور که می توانند شرایط مصالحه بهتری به دست آورند حضرت عثمان و همراهانش را در مکه نگه داشتند. بر اثر این اقدام در میان مسلمانان این شایعه پخش شد که اهل مکه حضرت عثمان رضی الله عنه را به قتل رساندند. هنگامی که این خبر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید، ایشان بیعتی را گرفتند که به بیعت رضوان معروف شد. در جزئیات این واقعه آمده است که وقتی این خبر یعنی خبر شهادت حضرت عثمان به حدیبیه رسید، شور و هیجان شدیدی در میان مسلمانان ایجاد شد، زیرا عثمان رضی الله عنه داماد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و از محترمترین صحابه بودند و به عنوان سفیر اسلام به مکه رفته بودند. علاوه بر این آن روزها جزو ماه‌های حرام بود و مکه خود منطقه‌ای حرم به شمار می رفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فوراً با اعلامی تمام مسلمانان را زیر درخت اکاسیا سمر جمع کردند. هنگامی که صحابه گرد آمدند، ایشان با اشاره به این خبر فرمودند اگر این گزارش صحیح باشد به خدا سوگند که از این مکان نخواهیم جنبید تا انتقام عثمان را نگیریم. سپس ایشان به صحابه فرمودند بیایید و دست خود را بر دست من بگذارید و همان گونه که در اسلام رسم بیعت است عهد کنید که هیچ یک از شما پشت به دشمن نخواهد کرد و با جان خود می جنگد و به هیچ وجه موضع خود را ترک نخواهد کرد. بر این اعلام صحابه چنان بر بیعت شتافتند که بر روی یکدیگر می افتادند و هر یک از این 1400 یا 1500 مسلمان که در آن زمان تمام سرمایه اسلام بودند گویی بار دیگر خود را به دست محبوب سرور خیش فروختند. هنگامی که بیعت در جریان بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دست چپ خود را بر دست راست خود گذاشته و فرمودند این دست عثمان است، زیرا اگر او اینجا بود در این معامله مقدس از کسی عقب نمی ماند، اما اکنون او مشغول کار خدا و رسولش است. بدین ترتیب این صحنه که همچون برق بود
به پایان رسید. این بیعت در تاریخ اسلام به نام بیعت رضوان مشهور است، یعنی بیعتی که در آن مسلمانان پاداش رضایت کامل خداوند را به دست آوردند. قرآن کریم نیز به طور خاص از این بیعت یاد کرده است، چنان که می فرماید یعنی خداوند متعال از مسلمانان خوشنود شد هنگامی که ای رسول الله آنان زیر درختی با تو بیعت می کردند، زیرا با این بیعت اخلاص پنهان دلهایشان در علم ظاهری خداوند متعال آشکار شد. پس خداوند نیز بر آنان آرامش نازل فرمود و پاداش فتحی نزدیک را به ایشان عطا کرد. صحابه کرام نیز همواره این بیعت را با افتخار بسیار و محبت بیان می کردند و بسیاری از آنان بعدها به نسل‌های بعدی می گفتند که شما فتح مکه را به حساب می آورید و بزرگ می شمارید، اما ما بیعت رضوان را فتح می پنداشتیم و تردیدی نیست که این بیعت همراه با شرایط و جزئیاتش فتحی بس عظیم الشأن بود، نه تنها به این دلیل که دروازه فتوحات آینده را گشود، بلکه همچنین به این خاطر که روح فداکارانه اسلام را که گویی نقطه مرکزی دین محمدی است به شکلی بسیار با شکوه نمایان ساخت. فداییان اسلام با عمل خود نشان دادند که برای پیامبرشان و حقیقتی که او آورده در هر میدان و در هر گام آن میدان آماده معامله مرگ و زندگی هستند. به همین دلیل صحابه کرام هنگام یادآوری بیعت رضوان می گفتند که این بیعت عهد مرگ بود، یعنی عهدی که هر مسلمان به خاطر اسلام و عزت اسلام جان خود را به خطر می اندازد اما عقب نشینی نمی کند. جنبه خاص این بیعت این بود که این عهد و پیمان صرفاً یک اقرار زبانی و موقتی نبود که در حالت شور و هیجان زودگذر انجام شده باشد، بلکه صدای برخاسته از اعماق دل بود که در پس آن تمام قدرت مسلمانان در یک نقطه واحد جمع شده بود. حضرت مصلح موعود نیز در یکی از سخنرانی‌های خود به ذکر خبر شهادت حضرت عثمان رضی الله عنه و بیعت رضوان پرداخته و چنین فرمودند: هنگامی که این خبر واقعی حضرت عثمان به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رسید، ایشان صحابه را جمع کردند و فرمودند: جان سفیر در هر قومی محفوظ است. شما شنیده اید که اهل مکه عثمان را کشتند. اگر این خبر درست باشد ما به زور وارد مکه خواهیم شد. یعنی قصد اولیه ما که در ورود مسالمت آمیز به مکه بود تحت شرایط جدید تغییر خواهد کرد و ما دیگر به آن تصمیم پایبند نخواهیم ماند. کسانی که آماده اند عهد کنند که اگر مجبور به پیش روی شویم یا پیروزمندانه باز خواهیم گشت یا یکی پس از دیگری در میدان کشته خواهیم شد، با من بر این عهد بیعت کنند. اعلام آن حضرت این بود که 1500 زائری که همراه آن حضرت آمده بودند ناگهان به 1500 سرباز تبدیل شدند و دیوانوار با پریدن از روی یکدیگر تلاش کردند تا زودتر از دیگران با رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بیعت کنند. این بیعت در تمام تاریخ اسلام اهمیت بسیار زیادی دارد و به عهدنامه درخت معروف است، زیرا هنگامی که بیعت گرفته شد رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم زیر یک درخت نشسته بودند. درباره صلح حدیبیه انشاءالله جزئیات بیشتری در آینده بیان خواهم کرد. در این لحظه میخواهم این را هم بگویم، همانطور که همه میدانند در اروپا نیز اوضاع به سرعت به سمت جنگ پیش می رود. خطر گسترش جنگ اوکراین و روسیه در حال افزایش است. تهدیدها به سایر کشورهای اروپایی نیز می رسد. اکثر رهبران خردمند و صلح طلب در این باره نگران هستند. به هر حال دعا کنید که خداوند متعال احمدی‌ها و صلح طلبان را از آثار مخرب جنگ محفوظ بدارد و این افراد از سلاح‌هایی استفاده نکنند که
استفاده از آنها در جنگ بر نسل‌های آینده تأثیر می‌گذارد. همچنین برای کشورهای مسلمان نیز دعا کنید که خداوند متعال به آنان عقل و فهم عطا کند و توفیق شناخت حق را به آنان بدهد. دوم اینه که میخواهم توجه شما را به این نکته جلب کنم که اوضاع به سرعت رو به وخامت می رود. به دلیل این شرایط اگرچه مردم از قبل هوشیار هستند، اما مجددا یادآوری می کنم که سعی کنید ذخیره غذایی 2 تا 3 ماهه در خانه هایتان داشته باشید. اما مهمترین نکته این است که تلاش کنید به خداوند متعال نزدیک شوید، رضایت او را جلب کنید، با او ارتباط برقرار کنید و در این مسیر پیشرفت کنید. خداوند متعال به ما توفیق این امر را عطا فرماید. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.